سلام میکنم به همه دوستان گلم توی رادیو شبانه. امروز میخوام یک کتاب بسیار زیبا، تاثیرگذار و پرفروش که توسط انتشارات نیویورک تایمز چاپ شده و از اکتبر 1997 تا الان جزو پرفروشترین کتاب‌های سال قرار داشته. سه‌شنبه‌ها با موری، داستانی کاملا واقعی از آخرین لحظات زندگی یک مرد بزرگ و استاد چیره دست جامعه شناسیه. میچ آلبوم در 14 سه‌شنبه آخر زندگی استادش موری شوارتز در حال مبارزه اعجاب‌انگیز با بیماری سخت و لاعلاجی هست. به بحث در مورد یک سوژه خاص پرداخته و ما هر کدوم از اونها رو توی یک فصل از کتاب میخونیم و میشنویم. داستانی بسیار واقعی از آخرین لحظات زندگی این انسان بزرگ. اشتفان لوین گفته ملاقات من با موری در آخرین ماه‌های زندگی او صورت گرفت. در کنار او بودن موهبتی است شامل عشق، حقیقت بینی، شجاعت و سخاوت. میچ آلبوم از طریق کتاب سه‌شنبه‌ها با موری این موهبت سودمند را با ما سهیم شده است. برای گنجاندن این موهبت در قلبتان تا 4 شنبه صبر نکنید. خب پس دوستان گل، شما هم تا 4 شنبه صبر نکنید. امروز با من لیلی توی کانال رادیو شبانه روز سه‌شنبه برای شنیدن کتاب سه‌شنبه‌ها با موری همراه باشید. مترجم این کتاب خانم ماندانا قهرمانلو هستند که یک ترجمه بسیار زیبا و قوی ارائه دادن. امیدوارم که از شنیدن این کتاب بسیار زیبا با این ترجمه قوی و صدای من لذت ببرید. شاید روزگارانی پدر بزرگ، مادر بزرگ، معلم یا همکاری وجود داشته است. پیر دهر، بزرگتر صبور و عاقلی که شما را درک می کرده و زمانی که شما جوان بودید و جستجوگر کمکتان می کرده که جهان را ظرف ژرف‌تری تصور کنید و با راهنمودهای قاطع خویش یاریگر طی طریقتان در این دنیا بوده است. این شخص برای میچ آلبوم کسی نیست جز موری شوارتز، استاد دانشگاه او تقریباً از 24 سال پیش. شاید شما نیز همانند میچ به هنگام سیر و سلوک رد پای مرشد خود را گم کرده و روشنبینی خود را از دست داده اید و جهان را سردتر و بیروحتر احساس می کنید. آیا مایل هستید بار دیگر مرشد خیش را ملاقات کنید؟ سوالات مهمتری که همچنان ذهن شما را تسخیر کردند با او مطرح کنید و کلید حل زندگی سرسام‌آور امروزتان را بیابید. همانند ایام قدیم بخت و اقبال میچ آلبوم بلند بود و دوباره موفق شد موری پیر را در آخرین ماه‌های زندگیش کشف کند. موری با وجودی که از مرگ خیش آگاه بود، میچ را هر سه‌شنبه در اتاق مطالعه‌اش پذیرفت. مانند دوران دانشگاه، آنها رابطه دوستانه خود را از سر گرفتند، رابطه‌ای که در واقع آخرین کلاس درس بود. درس‌هایی در باب چگونه زندگی کردن. سه‌شنبه‌ها با موری تاریخ نگاری اعجاب‌انگیز لحظاتی است که این دو مرد با یکدیگر صرف کردند و میچ از طریق این کتاب هدیه ماندگار موری را با جهان سهیم شده است. واحد درسی. آخرین کلاس زندگی استاد قدیمی من یک روز در هفته در منزل او در جوار پنجره اتاق مطالعه برگزار می شد تا او قادر به دیدن گیاه گرمسیری کوچکی به نام هیبیسکوس یا همان گل ختمی باشد. گیاهی که برگهای صورتی رنگش در حال ریزش طبیعی بودند. زمان کلاس روزهای سه‌شنبه بود پس از صرف صبحانه و موضوع کلاس مفهوم زندگی، هستی شناسی. آموزش از طریق انتقال تجربه صورت می گرفت. نمره‌ای در کار نبود، اما هر هفته باید امتحان شفاهی می دادی. می بایست به سوالات
جواب میدادی و میبایست سوالات شخصی خودت را مطرح میکردی. در ضمن میبایست گاهی نیز اعمال جسمانی انجام میدادی، اعمالی نظیر بلند کردن سر استاد و قرار دادن آن در بهترین قسمت بالش و یا قرار دادن عینک استاد روی قوز بینی او. بوسه خداحافظی افتخار دیگری بود که میتوانستی نصیب خود کنی. نیازی به کتاب نبود. درس‌های بسیاری هنوز از نظرها پنهان مانده بود. درس‌هایی همچون عشق، کار، جامعه، خانواده، کهنسالی، بخشش و سرانجام مرگ. آخرین درس بسیار کوتاه بود، فقط چند واژه. در عوض جشن فارغ التحصیلی مراسم خاکسپاری برگزار شد. با وجود اینکه از امتحان آخر ترم خبری نبود، میبایست تومار طویلی از آنچه که آموخته بودی تهیه میکردی. آن تومار اکنون در اینجا پیشکش شده است. آخرین کلاس زندگی استاد قدیمی من تنها یک دانشجو داشت. آن دانشجو من بودم. بعد از ظهر شنبه‌ای گرم و مرطوب از اواخر بهار سال 1979 صدها نفر از ما دانشجویان در کنار همدیگر به ردیف روی صندلی‌های چوبی چیده شده در محوطه چمن اصلی دانشگاه نشسته ایم. همگی رداهای بلند و گشاد نایلونی آبی رنگی به تن داریم. با بی‌حوصلگی به سخنرانی‌های طولانی گوش می‌دهیم. به محض پایان مراسم کلاه‌های خود را به هوا پرتاب می‌کنیم و رسما از دانشگاه فارغ التحصیل می‌شویم. دانشجویان فارغ التحصیل کارشناسی دانشگاه براندیز واقع در شهر والتهام ماساچوست، گویی برای بسیاری از ما دوران کودکی تازه به سر آمده است. چند لحظه پس از اتمام مراسم استاد مورد علاقه‌ام موری شوارتز را پیدا و او را به پدر و مادرم معرفی می‌کنم. موری مرد کوتاه قامتی است که گام‌های کوتاهی برمی‌دارد و وزش بادی شدید می‌تواند در هر لحظه او را ناگهان از زمین جدا کند و تا میان ابرها بالا ببرد. موری در ردای فارغ التحصیلی خیش از طرفی به واعظ کتاب مقدس و از طرفی به کوتوله روز کریسمس شباهت پیدا کرده است. او دارای چشمان درخشان سبزابی، موهای کم پشت نقره‌فام و متمایل به سمت پیشانی، گوشهای بزرگ، بینی سه‌گوش و 2 دسته ابروی خاکستری رنگ است. در ضمن دندانهایش به هیچ وجه مرتب نیستند و حتی ردیفهای پایین دندانهای او به سمت عقب متمایل شدند، گویی شخصی زمانی مشتی حوالی آنها کرده باشد. خنده‌اش چنان است که انگار اولین لطیفه روی کره زمین را برایش تعریف کرده باشی. او برای پدر و مادرم میگوید که من در تمام کلاس‌های او حضور داشتم. به آنها میگوید شما پسری کاملا استثنایی دارید. از فرط خجالت سرم را پایین میاندازم. پیش از خروج از دانشگاه هدیه‌ای به استادم میدهم. یک کیف دستی به رنگ قهوه‌ای روشن که حرف اول نام استاد در قسمت جلوی آن چسبانده شده است. شاید به خاطر اینکه نمیخواستم من را از یاد ببرد. او کیف را میپسندد و میگوید میچ، تو یکی از اون دانشجو خوبها هستی. سپس من را محکم در آغوش میگیرد. بازوهای لاغرش را دور کمرم احساس میکنم. قد من از او بلندتر است و زمانی که مرا در آغوش گرفته احساس شرم میکنم، چون از او بزرگتر هستم، انگار که من والد هستم و او کودک. از من میپرسد که آیا من ارتباطم را با او ادامه خواهم داد و من بی هیچ درنگی به او پاسخ میدهم البته. زمانی که به عقب گام بر می‌دارد متوجه میشوم که اشک‌هایش سرازیر شدند. فهرست منابع. حکم مرگ استاد در تابستان سال 1994 صادر شد.
با نگاهی به گذشته، موری خیلی پیش از این تاریخ متوجه شده بود که واقعی بدی در شرف وقوع است. او از همان روزی که رقص را کنار گذاشت به این موضوع پی برد. موری استاد سابق من همواره در حال رقص بود. نوع موسیقی برای او فرقی نمی کرد. راک اند رول، بیگ بند، بلاوز. او عاشق همه آنها بود. موری عادت داشت که چشمانش را ببندد و با لبخندی شادی بخش احساسات خودش را مطابق با ضرباهنگ موسیقی به حرکت در بیاورد. این عمل او همیشه نمای زیبایی نداشت، ولی دیگر نگهبان همپا و شریکی برای رقص نبود. موری با خود می‌رقصید. کلیسای میدان هاروارد پاتوق هر چهارشنبه شب موری بود برای شرکت در مراسمی به نام رقص دل بخواه. آنجا پر از نورهای چشمک زن و باندهای قوی موسیقی بود و موری با بلیزی آستین کوتاه و سفید رنگ، شلوار گرمکن سیاه و حوله‌ای به دور گردن، بی هیچ هدف معینی در میان خیل عظیم دانشجویان آرام آرام قدم میزد. هر موسیقی که پخش میشد همانی بود که موری میخواست با آن برقصد. از رقص لیندی گرفته تا مدل رقص جیمی هندریکس، او میچرخید و میچرخاند. موری مانند رهبر ارکستری که در اثر مصرف داروهای مخدر آمفیتامین از خود بیخود شده باشد، آنقدر در دستانش حرکات مواج ایجاد میکرد که قطرات عرق به طرف کمر او سرازیر میشدند. هیچ کدام از افراد حاضر نمیدانستند که موری استاد با تجربه دانشگاه، دکتری سرشناس در رشته جامعه شناسی و نویسنده کتب متعدد تحسین برانگیز است. آنها فقط تصور می‌کردند که موری پیرمردی کم عقل است. یکی از شبها او نوار تانگویی آورد و درخواست کرد که آن را از باند پخش کنند. سپس در حالی که مانند عاشق‌های پرشور و حرارت دوران روم باستان با چالاکی هرچه تمامتر به طرف عقب و جلو می آمد، کف سالن را غرق کرد. هنگامی که رقصش به پایان رسید، همه جمعیت برایش کف زدند. میشد که او برای همیشه در آن لحظه باقی بماند. اما دیگر رقص ممنوع شده بود. او در 60 سالگی دچار تنگی نفس پیشرفته‌ای شد، طوری که نفسش به سختی بالا می آمد. روزی در حال قدم زدن در امتداد رودخانه چارلز، ناگهان باد شدید سردی می‌وزد و راه تنفسی او را مسدود می‌کند. پس از انتقال سریع موری به بیمارستان به او آدرنالین تزریق می‌کنند. چند سال بعد در راه رفتن مشکل پیدا می‌کند. یک بار در جشن تولد یکی از دوستان که بدون علت مشخصی روی زمین می‌افتد و بار دیگر در سالن تئاتر که از پله‌ها پایین می‌افتد. جمعیتی نچندان زیاد حیرت زده به گرد او حلقه می‌زنند. شخصی فریاد می‌زند: دور و برش را خلوت کنید، بگذارید بهش هوا برسد. در آن بره از زمان او 70 سال داشت. بنابراین زمزمه‌هایی از پیری است دیگر از طرف مردم به گوش می‌رسد. آنها به موری کمک کردند تا روی پاهای خودش بایستد. اما موری که همواره پیش از همه ما از احوال درونی خیش آگاه بود، یقین داشت که مشکل در جای دیگری است. مشکلی ورای از پیری بودن. او همواره خسته و کسل بود. به هنگام خواب مشکل داشت. رویای مرگ می‌دید. موری دکتر رفتن را شروع کرد. بارها و بارها. آزمایش خون داد، آزمایش ادرار، آزمایش اندوسکوپی روده از طریق مقعد و در نهایت وقتی هیچ علامتی برای تشخیص بیماری به دست نیامد، یکی از پزشکان دستور آزمایش از عضلاتش را داد. بنابراین از ساق پای موری تکه برداری کردند. جواب آزمایشگاه مبنی بر پیشبینی مشکلی در سیستم عصبی موری بود. پس موری باز هم یک سری آزمایش دیگر داد. در یکی از این آزمایش‌ها موری میبایست روی صندلی مخصوصی مینشست. چیزی شبیه به یک صندلی الکتریکی، تا پزشکان با عبور دادن جریان سریع برق از بدن او عکس‌العمل‌های عصبیش را بسنجند.
پزشک معالج موری پس از بررسی دقیق نتایج آزمایشات گفت: این مسئله به بررسی بیشتری نیاز دارد. یک بار دیگر باید آزمایش بدهید. موری سوال کرد: چرا؟ موضوع چیست؟ مطمئن نیستیم. سیستم عصبی شما کمکار شده است. کمکار شده است؟ یعنی چه؟ در نهایت روزی گرم و مرطوب در ماه آگوست سال 1994 موری و همسرش شارلوت به مطب پزشک متخصصی رفتند. پزشک از آنها خواهش کرد قبل از آگاهی از موضوع بنشینند. موری مبتلا به بیماری ALS، تصلب بافت‌های بدن از نوع ثانوی آن شده بود. بیماری لوگری، مرضی کشنده و لاعلاج در سیستم عصبی. درمان قطعی این بیماری هنوز کشف نشده است. موری پرسید: چطوری به آن مبتلا شدم؟ هیچ کس اطلاع نداشت. آیا این از آن نوع بیماری‌های به تدریج کشنده است؟ بله. پس من دارم میمیرم؟ دکتر پاسخ داد: بله، همینطور است. من خیلی متاسفم. پزشک تقریباً به مدت 2 ساعت با صبر و حوصله به تمام سوالات موری و شارلوت پاسخ داد و هنگامی که آنها قصد ترک مطب را داشتند، پزشک معالج به آنها اطلاعاتی در مورد ALS در قالب دفترچه راهنمایی کوچک داد، مثل این بود که حساب بانکی باز کرده باشند. خارج از مطب دکتر خورشید می درخشید و مردم مشغول انجام کارهای خود بودند. زنی برای انداختن سکه در پارکومتر می دوید. دیگری خوراکی حمل می کرد. میلیون ها اندیشه مختلف از مخیله شارلوت می گذشت. چقدر فرصت داریم؟ چگونه از پس این موضوع برخواهیم آمد؟ چگونه صورت حسابها را پرداخت خواهیم کرد؟ و این در حالی بود که استاد قدیمی من از فرط شرایط به شدت عادی آن روز حیرت زده شده بود. آیا دنیا نباید متوقف بشود؟ آنها نمی‌دانند که چه بلایی بر سر من آمده است؟ اما دنیا نه تنها متوقف نشده بود، بلکه ابداً کوچکترین توجهی هم نداشت. موری همچنان که بیرمق در ماشین را به طرف خود کشید، احساس کرد که گویی خود را به درون گودالی پرت کرده است. او می اندیشید: حالا که چه؟ همچنان که استاد قدیمی من در پی یافتن دلیل بود، بیماری او هفته به هفته و روز به روز رو به وخامت گذاشت. یک روز صبح که اتومبیل خود را از گاراژ بیرون آورد، به زحمت توانست ترمز بگیرد و این پایان دوران رانندگی او بود. او عادت به پیاده روی داشت، به خاطر همین عصایی خرید و این پایان دوران پیاده روی مستقل او بود. موری منظم برای شنا به باشگاه YMCA، انجمن مسیحی مردان جوان، تشکیلاتی که در رابطه با اقامت افراد فعالیت‌های اجتماعی و ورزشی انجام می‌دهد می‌رفت. اما متوجه شد که دیگر قادر نیست به تنهایی لباسهایش را در بیاورد. بنابراین اولین پرستار سرخانه‌اش، دانشجویی در رشته الهیات به نام تونی را استخدام کرد تا او را به هنگام داخل شدن به استخر و خروج از آن و همچنین پوشیدن و درآوردن لباس شنا کمک کند. در اتاق رختکن بقیه شناگران وانمود می‌کردند که به موری نگاه نمی‌کنند، اما به هر حال به او خیره خیره می‌نگریستند و این پایان دوران آسایش و حریم خصوصی او بود. در پاییز سال 1994 موری به محوطه تپه‌ای مانند دانشگاه براندیز آمد تا آخرین واحد دانشگاهیش را تدریس کند. البته او می توانست به راحتی از زیر بار این مسئولیت شانه خالی کند. به هر حال مسئولین دانشگاه این موضوع را درک می کردند. چرا در مقابل این همه جمعیت درد بکشی؟ در خانه بمان، به کارهای شخصی خودت برس. اما حتی اندیشه استعفا هم به ذهن موری خطور نکرد.
و دقیقاً کاملاً برعکس موری لنگان لنگان وارد کلاس خود شد، وارد خانه‌ای که بیش از 30 سال در آن زندگی کرده بود. از آن جایی که با عصا راه می رفت مدتی طول کشید تا به صندلی خود برسد. عاقبت روی صندلی نشست. با حرکتی سریع عینکش را از روی بینیش برداشت و به چهره‌های جوانی نگریست که در سکوت محض به او خیره شده بودند. دوستان من، قبول دارم که شما همگی در اینجا حضور یافته اید تا واحد روانشناسی اجتماعی را پاس کنید. من این واحد را به مدت 20 سال تدریس کردم، اما این اولین باری است که می توانم بگویم اگر این واحد را بگیرید ریسک بزرگی کرده اید. زیرا من دچار بیماری لاعلاجی هستم و ممکن است حتی تا پایان این ترم هم زنده نمانم. اگر شما احساس می کنید که این موضوع برایتان مشکلی به وجود می آورد، این واحد را حذف کنید. من درکتان می کنم. موری لبخند زد و این پایان دوران راز پنهان او بود. بیماری ALS همانند شمع روشنی است که به تدریج اعصاب شما را می سوزاند و آب می کند و از بدنتان فقط توده‌ای موم به جای می گذارد. معمولاً کار خود را از پاهای انسان شروع می کند و سپس راهش را به طرف اندامهای بالایی ادامه می دهد. شما کنترل عضلات بدنتان را از دست می دهید به حدی که قادر نخواهید بود درست بنشینید و در پایان اگر عمری برایتان باقی بماند گلویتان سوراخ می شود و از طریق لوله‌ای که درون آن حفره قرار می گیرد قادر خواهید بود که نفس بکشید. در شرایطی که روح کاملا آگاهتان درون جسمی ناتوان زندانی شده است. شاید بتوانید چشمهایتان را باز و بسته کنید. شاید بتوانید حرفی بزنید. درست مانند فیلم‌های علمی تخیلی که انسانی درون پوست خود منجمد شده است. از روزی که این بیماری با بدن شما قرارداد ببندد، بیشتر از 5 سال زنده نخواهید ماند. پزشکان موری زمان مرگ او را 2 سال دیگر تخمین زده بودند. موری آگاه بود که زمان مرگش زودتر از این مدت فرا خواهد رسید. اما استاد قدیمی من وقتی که از مطب دکتر در حالی که بالای سرش شمشیر آویخته شده به تار مویی را احساس می کرد، خارج شد به یکباره آن روز را از نو ساخت. او با تمام وجود خود تصمیم گرفته بود که آیا می‌خواهم ذره ذره پژمرده شوم و از بین بروم و یا این که بهترین کاری را که از دستم برمی آید در این زمان باقی مانده انجام بدهم. او از خود سوال کرد. او تصمیم نداشت ذره ذره پژمرده شود. او تصمیم نداشت از مرگ خود شرمنده و متاسف باشد، بلکه کاملا برعکس. او قصد داشت مرگ موضوع آخرین پروژه تحقیقیش باشد. موضوع مورد تمرکز ایام بیماری. از آنجایی که همه خواهند مرد، پس او جزء یکی از گرانبهاترین موهبت‌ها به شمار می رفت. درست است؟ موری خود به تنهایی می توانست نمونه تحقیق باشد. کتاب راهنمایی بشرگونه. مرا تحت بررسی دقیق قرار دهید. مرگ آرام و تدریجیم را مشاهده کنید که چه اتفاقی برای من رخ می دهد. همراه با من و با بدن من بیاموزید. موری تصمیم داشت پل نهایی میان زندگی و مرگ را پشت سر بگذارد و سفرنامه‌اش را نقل کند. ترم پاییزه به سرعت سپری شد. داروهای بیشتری تجویز شد. دیگر درمان امری عادی و منظم شده بود. پرستارها به خانه موری می آمدند تا پاهای بی تحرک موری را حرکت بدهند و عضلاتش را فعال نگه دارند. پرستارها پاهای موری را به طرف عقب و جلو خم می کردند. گویی از چاه آب بیرون می کشیدند. ماساژورها 1 روز در هفته نزد موری می آمدند تا انعطاف ناپذیری شدید و دائمی موری را تسکین بخشند. موری استادان مدیتیشن را هم ملاقات کرد. او چشمهایش را می بست و افکارش را برای تمرکز جمع‌تر و جمع‌تر می کرد تا اینکه دنیایش
در یک نفس خلاصه می شد. دم، بازدم، دم، بازدم. روزی به هنگام پیاده روی با عصا روی لبه پیاده رو رفت و از آن بالا به خیابان پرت شد. عصا جهت پیاده روی به فرد دیگری داده شد. از آنجایی که قوای بدنش تحلیل رفته بود و این طرف و آن طرف رفتن در حمام و دستشویی او را از پا می انداخت، موری تصمیم گرفت در لگن بزرگی ادرار کند و از آنجایی که می بایست خودش را به هنگام انجام این کار نگه می داشت، ناچارن شخصی لگن را نگه می داشت تا موری آن را پر کند. اکثر قریب به اتفاق ما از انجام این کارها ممکن است شرم زده شویم، به خصوص اگر همسن و سال موری باشیم. اما موری جزء این اکثریت نبود. هنگامی که همکاران صمیمیش به دیدار او می آمدند به آنها می گفت: گوش کن، من ادرار دارم، مایلم کمکم کنی، آیا از انجام این کار راضی هستی؟ آنها معمولاً حیرت زده درخواست موری را می پذیرفتند. در واقع او پذیرای روند رو به رشد ملاقاتی ها بود. او با آنها در مورد مرگ مباحثه می کرد. در مورد این که معنی حقیقی مرگ چیست و این که چگونه جوامع را همواره از مرگ ترساندند بدون اینکه ضرورت آن را درک کنند. او به دوستان خیش اعلام کرد که اگر آنها واقعاً مایلند به وی کمک کنند، رفتار ترحم‌آمیز و دلسوزانه‌ای با او نداشته باشند، بلکه به او مراجعه کنند، تلفن بزنند و مشکلاتشان را سهیم شوند. آنها از این طریق همواره مشکلات خود را با موری در میان می‌گذاشتند، زیرا موری همواره شنونده‌ای شگفت انگیز بود. علی‌رغم همه آن اتفاقاتی که برای موری می افتاد، صدایش همچنان قدرتمند و گیرا بود و ذهنش انباشته از امواج میلیون‌ها اندیشه. او مصمم بود اثبات کند کلمه مرگ مترادف با از کار افتادگی و بلا استفاده بودن نیست. کریسمس آمد و رفت. موری با وجودی که ایمان داشت آن سال آخرین سال زندگیش خواهد بود، در این باره به هیچ کس چیزی نگفت. موری دیگر از صندلی چرخدار استفاده می کرد. موری با زمان دست و پنجه نرم می کرد تا بتواند همه حرفهایش را به همه کسانی که عاشقشان است بگوید. در این گیرودار یکی از همکاران موری در براندیز در اثر حمله قلبی درگذشت. موری به مراسم تدفین او رفت، اما از مراسم غمگین به خانه برگشت. موری گفت: چه اتلاف وقتی! مردم چه جملات زیبا و شگفت‌انگیزی بر زبان آوردند، اما ایرو هیچ کدام از آنها را نشنید. موری عقیده بهتری داشت. او به چند نفر تلفن کرد. تاریخی را معین کرد. در بعد از ظهر سرد یک شنبه روزی جمع کوچکی از دوستان و خویشاوندان در خانه موری به او پیوستند تا در مراسم تدفین زنده او شرکت کنند. همه آنها حرفهایشان را زدند و مراتب تقدیر خود را از استاد قدیمی من به جا آوردند. بعضی گریستند، بعضی خندیدند. زنی از حضار شعری خواند: پسر عموی من، عزیز من، محبوب من، ای قلب تو تا ابد جاودان، ای سکویای دوست داشتنی، ای در نوردنده لایه های زمان. موری با آنها گریه کرد. موری با آنها خندید. موری تمام احساسات قلبی پاک، صادقانه و خالصانه خود را آن روز به زبان آورد. احساساتی که ما هرگز به افراد مورد علاقه من ابراز نمی کنیم. مراسم تدفین زنده او موفقیتی انرژی دهنده بود. فقط این که موری هنوز از دنیا نرفته بود. در حقیقت شگرفترین قسمت زندگی او راحت بودن و رها بودن موری بود. دانشجو.
باید موضوعی را پیش از این که به این جای داستان برسم می گفتم و آن مربوط می شود به مدتها پس از آن روز تابستانی که برای آخرین بار استاد فهیم و عزیزم را در آغوش کشیدم و قول دادم که ارتباطم را با او قطع نکنم. من ارتباطم را قطع کردم. در حقیقت من با تمام همدانشکده‌ای‌ها و تمام دوستان و آشنایان آن دوره، از بر و بچه های همپیاله‌ای گرفته تا اولین دوست دختری که صبح‌های زیادی هنگام بیدار شدن از خواب فقط او را در کنار خود می دیدم، قطع رابطه کردم. سالهای پس از فراغت از تحصیل از من انسانی خشک و جدی ساخته بود. من با آن میچ مغرور تازه از دانشگاه فارغ التحصیل شده‌ای که عازم نیویورک بود تا استعدادهایش را به دنیا تقدیم کند، کاملا فرق کرده بودم. من کشف کردم که جهان هیچ علاقه‌ای به این استعداد و این نبوغ نمی‌دهد و شگفت زده شدم. 20 سال اول زندگیم به بطالت گذشته بود. اجاره کردنها، دروس طبقه بندی شده خواندنها و متعجب بودم که چرا هیچ وقت برای من چراغ سبز نمی شود. چرا راهم باز نمی شود. رویایم این بود که آهنگساز معروفی شوم. سازم پیانو بود. اما پس از گذراندن سالهای متمادی بی نتیجه در کافه کاباره های خلوت، پس از خلف وعده های بسیار، پس از دیدن از همپاشیدگی گروه های موسیقی و پس از ملاقات با تهیه کنندگانی که از هر کسی استقبال می کردند به غیر از من، رویای زندگیم رنگ باخت. من برای اولین بار در زندگیم شکست خوردم. همان ایام بود که اولین مرگ مهم زندگیم را به چشم دیدم. دایی محبوبم، کسی که موسیقی و رانندگی به من آموخت، کسی که در مورد دخترها سر به سرم می‌گذاشت و مرا مسخره می‌کرد، کسی که مرا به ورزش فوتبال علاقه‌مند کرد، تنها فرد بزرگسالی که من همچون کودکی او را هدف و الگو گرفتم و گفتم این آدم همان آدمی است که من می‌خواهم در بزرگی مثل او بشوم. داییم در اثر سرطان لوزالمعده در سن 44 سالگی از دنیا رفت. او مردی کوتاه قد، خوش قیافه و سبیل کلفت بود. من در آخرین سال زندگی او در کنارش بودم. درست در طبقه پایین آپارتمانشان زندگی می کردم. من شاهد تحلیل رفتن بدن قوی او و مجدداً آماس و ورم آن بودم. شاهد درد و رنج او. هر شب و پشت سر هم. شاهد این بودم که روی میز ناهارخوری خم می شد. از درد به خود می پیچید و معده‌اش را فشار می داد. او با چشمان بسته از فرط درد دهانش را باز می کرد و فریاد می زد. آه خدایا! آه یا عیسی مسیح! همه ما، همسر و 2 پسر بچه داییم، در سکوت محض همانجا می ایستادیم و ظرفها را می شستیم. نگاه‌هایمان را از دایی بر می گرفتیم تا شاهد آن صحنه نباشیم. هیچ وقت در زندگیم مثل آن لحظه ناتوان از کمک کردن نبودم. احساس این که هیچ کاری از دستم ساخته نیست. احساس بی‌مصرفی. روزی از روزهای ماه می، من و دایی روی تراس آپارتمانش نشسته بودیم. هوا گرم بود. باد می‌وزید. او به افق دوردست نگاه کرد و در حالی که دندانهایش را از فرط درد روی هم فشار می‌داد گفت که تا سال دیگر زنده نخواهد ماند که شاهد مدرسه رفتن بچه‌هایش باشد. از من درخواست کرد مراقب آنها باشم. من از او خواهش کردم که آن حرفها را نزند. او با نگاهی غمبار به من خیره شد. چند هفته بعد دایی فوت کرد. پس از مراسم خاکسپاری او زندگی من عوض شد. احساس می کردم که به یک بار زمان برایم ارزشمند شده است. زندگی همچون آبی روان با سرعتی سرسام‌آور جاری بود و من به حد کافی چالاک و فرز نبودم. کلی وقت هدر داده بودم. این شد که نوازندگی، کاباره‌گردی، آن هم کاباره‌های خلوت و آهنگسازی را دیگر کلاً کنار گذاشتم. آهنگ‌هایی که هیچگاه کسی آنها را نمی‌شنید. دوباره در دانشگاه ثبت نام کردم و فوق لیسانس روزنامه نگاری گرفتم.
بلافاصله اولین کار به من پیشنهاد شد. نویسنده مقالات ورزشی. به جای این که در پی کسب شهرت برای خودم باشم، در مورد ورزشکاران مشهور مطلب می نوشتم. برای آنها کسب شهرت می کردم. برای روزنامه ها و مجله ها مطلب نوشتم و حقوق گرفتم. با سرعتی سرسام‌آور پیش می رفتم. دقیقه و ساعت نمی فهمیدم. کاری بی حد و مرز. کار تمام وقت. صبح از خواب بیدار می شدم. دندانهایم را مسواک می زدم و با همان لباس خواب پشت ماشین تحریر می نشستم. دایی برای یک شرکت بزرگ تجاری کار کرده بود. از آن کار متنفر بود. هر روز همان کارها. من قاطعانه تصمیم گرفته بودم مانند او به آخر خط نرسم. به شهرهای دیگری سرک کشیدم. از نیویورک تا فلوریدا و عاقبت کاری در دیترویت پیدا کردم. نویسنده مقالات ورزشی برای نشریه آزاد دیترویت. تب ورزش در آن شهر همیشه داغ بود. دیترویت پر است از تیم‌های حرفه‌ای در رشته‌های فوتبال، بسکتبال، بیسبال و هاکی و این امر با حال و هوای من سازگار بود. در عرض چند سال علاوه بر داشتن ستونی ثابت در نشریه آزاد دیترویت، مؤلف کتاب‌های ورزشی، مجری رادیو و تلویزیون، کارشناس فوتبالیست‌های قدر و منتقد برنامه‌های متناقض ورزشی دانشگاه‌های تربیت بدنی شدم. بخشی از گستره رسانه ملیمان شدم که همکنون کشور را تحت پوشش قرار داده است. کلی محبوب شدم. اجاره کردنها تمام شد. شروع کردم به خریدن. خانه‌ای بالای تپه خریدم و اتومبیل پشت اتومبیل. در بازار سهام کلان سرمایه گذاری کردم و پولهای گنده به دست آوردم. سرعتم مانند اتومبیلی بود که با دنده 5 حرکت می کند. برای تمام پروژه های کاریم ضرب العجل تعیین می کردم و همه آنها را نیز سر موعد مقرر به اتمام می رساندم با نیروی فرابشری. رانندگیم به شدت خرکی بود. تخت گاز می رفتم. بیش از حد تصورم پول درآوردم. با زنی مومشکی به نام ژانین آشنا شدم. او همه جوره عاشقم بود، علی‌رغم برنامه‌های کاری شلوغ و غیبت‌های طولانی من و ژانین پس از گذشت 7 سال دوستی عاشقانه با هم دیگر ازدواج کردیم. من 1 هفته پس از ازدواج به سر کارم برگشتم. به ژانین و به خودم گفتم که بالاخره روزی میرسد که ما هم بچه دار بشویم و خانواده تشکیل بدهیم. چیزی که آرزوی ژانین بود. اما آن روز هرگز از راه فرا نرسید. در واقع برخلاف گفته خود زیر بار موفقیت‌های کاری خیش مدفون شدم. موفقیت پشت موفقیت. اعتقاد داشتم که با موفقیت‌های کاری فراوان قادر خواهم بود اوضاع را تحت اختیار خود قرار بگیرم و در شادی حاصل از هر موفقیت تازه تا ابد محبوس شوم. تصمیم داشتم پیش از اینکه بیمار شوم یا بمیرم و یا مانند داییم تصور کنم که تقدیرم این بوده به این مرز برسم. و اما در مورد موری، بله، گاهی به او فکر می کردم، به درس‌هایی که به من آموخته بود، انسانیت، رابطه با دیگران، اما فقط به صورت خاطراتی از گذشته‌های دور. گویی در زندگی دیگری با او آشنا شده بودم. سالهای سال بود که نامه‌های دریافتی از دانشگاه براندیس را دور می‌ریختم. فکر می‌کردم که آنها فقط دنبال پول هستند و به این ترتیب از بیماری موری به هیچ وجه مطلع نبودم. افرادی که می‌توانستند خبری از موری به من بدهند، مدت‌ها پیش فراموش شده و شماره تلفن‌های آنها هم در انباری زیر شیروانی درون جعبه اشیای به درد نخور خاک می‌خوردند. و اگر من شبی دیر وقت تلویزیون را از کانالی به کانال دیگر نمی‌زدم، ممکن بود این روند تا ابد ادامه پیدا کند. اما آن شب صدایی به گوشم رسید. خب دوستان عزیز، این هم پایان قسمت اول سه‌شنبه ها با موری. امیدوارم از شنیدنش با صدای من توی کانال رادیو شبانه لذت برده باشید.
برای شنیدن ادامه این رمان سه‌شنبه هفته بعد با من همراه باشید. روزگارتان خوش. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.